سلام بچه‌ها، خوش اومدید به چنل من تتسایه هستم و اینجا بخش کوچیکی از دنیای من درباره مانگا، مانهوا و ناول است که دوست دارم با شما شریکش بشم. جدیداً یه مانگایی اومده که به طرز عجیبی ترکیبی از حال و هوای چنسو من و توکیو غوله. مانگایی به اسم گوکوراکوگای و خیلی جالبه که کلی مقاله های مختلف از روی کامنت های ردیت و غیره نوشته شدن که میگن گوکوراکوگای توکیو غول بعدیه و حتما باید بعد توکیو غول برین سراغش رو بخونیدش. حالا امروز من اومدم براتون بررسی کنم که واقعا گوکوراکوگای میتونه تو دنیای مانگا و انیمه توکیو غول بعدی باشه یا نه. پس با من همراه باشید، بزن بریم. راستی توی این ویدیو یه خلاصه کلی هم از این مانگا میدم که اگه هنوز نخوندینش داستانش رو راحت تر بفهمید. داستان توی منطقه بیقانون گوکوراکوگای اتفاق میفته، جایی که پر از جرم و جنایت. اما توی این دنیای خشن یه دفتر کار فریلنسری هستش که کارکنای اونجا یعنی خانم تائو و پسری به اسم آلما در ازای پول به بقیه کمک میکنن. اما پشت پرده این دفتر یک سازمانی هستش که برای از بین بردن یک سری موجودات آدمخوار که بهشون ماگا میگن تشکیل شده و با استفاده از خون آلما که یک نیمه ماگا و انسانه سعی میکنن سلاحایی درست کنن که باهاشون ماگاها و کسایی که باعث به وجود اومدن ماگاها میشن رو بکشن. داستان کلیش که خیلی شبیه توکیو غوله، ولی سیستمی که دنیاش داره یکم با توکیو غول فرق میکنه. برای مثال دنیا فضایی که اول توی چپتر 0 منتشر شده بود میخواست بیشتر شبیه ترکیبی از گینتاما و چنسامن باشه، یک دنیا پر از موجودات افسانه‌ای و عجیب غریب که طرز برخورد باشون خیلی کثیف‌تر از گینتاما. ولی تو چپترهای بعدی دیگه بهشون اشاره‌ای نشد و مانگا از چیزی که به نظر ایده اولیه میومد خیلی فاصله گرفت و ما هیچ شخصیت ماورالطبیعی دیگه ای ندیدیم. البته یه استثنا برای یوکی، کاراکتر نیمه حیوانی داستان هستش که جزو کاراکترهای مهمه و خب نمیشه حذفش کرد. حتی میشه گفتش که این چپتر 0 در اصل به خاطر یوکی منتشر شده. بعد از یکی دوتا چپتر کاملا دنیای گوکوراکوگای از حالت گینتامایی بیشتر شبیه دنیای دارک توکیو غول میشه و بعد هم فضای کار کشیده میشه سمت ماگاها و کسایی که میان این ماگاها رو درست میکنن. فضاش در مقایسه با توکیو غول خیلی سریعتر عوض میشه و فوکوسش خط داستانه تا کاراکترها. هدف داستان کاملا مشخص نیست و فقط طبق حرفای مبهم تائو بالا دستیاشون وقتی که همه ماگاها کشته شدن کار اونا هم تمومه که به اندازه توکیو غول که هدفش برقراری صلح بین دو نژاد بود فلسفی نیست و دلیلش هم همینجاست که اصلا هدف داستان نمیتونه مثل توکیو غول باشه. غول‌ها توی توکیو وقتی به دنیا می اومدن غول بودن و یک نژاد می شدن، ولی ماگاها اینطوری نیستن و از انسانهای مرده به وجود میان تا انسانهای زنده رو بخورن. پس در اصل یک ناهنجاری محسوب میشن، نه یک نژاد که در برابرش تبعیض قائل شدن. اونم چی؟ تازه تو دنیایی که تفاوت نژادی توش اصلا چیز عجیبی نیست. پس در کل توی داستان هدف بیشتر شبیه یه چیزی به اسم پاکسازیه، مثل قسمت‌های اول بلیچ. به خدا مثال دیگه به ذهنم نیومده. توی توکیو غول روند داستان و حرکت دنیا به شدت وابسته به شناخت ما از کاراکتراست و همین باعث میشه که داستان توکیو غول که شخصیت‌های خیلی زیادی هم داره خیلی کند پیش بره در حدی که اصلا متوجه حرکت داستان نشه. ولی توی مانگای گوکوراکوگای داستان خیلی وابسته به شخصیت‌ها نیست و درسته که خیلی خوب داره به کاراکتراش میرسه و مطمئنا هر کدومشون یه کاراکتر پردازی دارن، ولی بازم روندش خیلی تندتره و اصلا نیاز نیست نسبت به کاراکتراش درک خیلی دقیقی داشته باشیم تا داستان رو بفهمیم که اصلا به نظرم این میتونه یه نقطه قوت حساب شه و اینکه نباید خیلی زود این مانگا رو قضاوت کرد، به خاطر اینکه تا الان فقط 22 تا چپتر اومده و توی چپترهای آینده مطمئنم خیلی داستان از این سادگی که الان داره به اوج میرسه. این بار به جای خوب یا بد بودن شخصیت پردازی هر کدوم میخوام به نوعش توجه کنیم
به خاطر چند تا دلیل که مهمترینشون اینه که گوکو راکوگای چپتراش تا الان خیلی کم بود و با اینکه همین مقدار توجه به کاراکترش خیلی کافی به نظر میاد، ولی خب بازم نمیشه با توکیو غول مقایسهش کرد. پس بهتره که به جوری که شخصیت پردازی میکنن نگاه کنیم. خوب یا بد بودنش رو شما توی کامنت ها بگید. توی توکیو غول که یک اثر سیننه، اکثر کاراکترها خاکستری هستن و هر جور خواننده‌ای با هر شخصیتی میتونه با کاراکتراش کم یا زیاد همدلی کنه که این نشونه شخصیت پردازی خیلی قویه. ولی با اینکه گوکو راکوگای میخواد این کارو بکنه، اما نمیتونه به خاطر ژانر شوننش همه کاراکتراشو مثل توکیو غول خاکستری کنه و صرفا فقط میتونه یک سری کاراکتر سیاه مایل به سفید و سفید مایل به سیاه درست کنه. اما تا این لحظه که به نظر من خیلی خوب تونسته تعادل بین کاراکتراش برقرار کنه، مثل گذاشتن کاراکتر سفید کاناتا بین ویلن‌های داستان که یک نمونه از تلاش نویسنده برای تعادل توی داستانشه. اما توی بخش پاور سیستم که جذاب‌ترین بخش هر داستانیه، گوکو راکوگای اصلا شبیه توکیو غول نیست و تو این مورد بجز دورگه بودن آلما از چنسامن الگو برداری کرده. نیازم به توضیحات بیشتر نیست، خودتون میبینید دیگه. توکیو غول که توی خشونت و رنج سنی اصلا نیازی به گفتن چیزی نداره. کاملا مشخصه که افرادی که هنوز به 16 یا 17 نرسیدن نمیتونن کامل داستان رو هندل کنن و خیلی جاها ممکنه گیج بشن که اصلا چی به چیه. ولی این مشکل توی گوکو راکوگای حل شده و اینطوری نیست و آدما با سن کمتر هم میتونن خیلی خوب اثر رو درک کنن. به نظر من نویسنده از اول داستان میخواست خشونت خیلی زیادی رو تو مانگاش نشون بده و خودشو بالا بکشه، هم تصویری هم روانی. ولی حالا به هر دلیل این کار رو نکرده و به جاش داره کم کم خشونت تصویری رو توی چپترهای آخرش مخصوصا زیاد میکنه، از زخمی کردن ساده گرفته تا قطع عضو. من خودم اندازه و حد و حدودی که مانگاش رعایت میکنه رو دوست دارم. به طبق چیزایی که تا الان گفتم به نظرم گوکو راکوگای شاید نتونه واقعا جای توکیو غول رو بگیره، اما میتونه توکیو غول بعدی توی ژانر شونن باشه. خیلی خوب بچه‌ها، به پایان ویدیو رسیدیم. خیلی ازتون ممنونم که تا الان منو همراهی کردید. نظرتون رو درباره این مانگا و اثرایی که فکر میکنید تا حالا ازش الگو برداری کرده رو حتما توی کامنت ها بنویسید و بگید که چقدر ازش لذت بردید. حتما لایک و ساب فراموشتون نشه. فعلا تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.